توی محل کار همه از مشکلات شرکت میگن، ولی هیچ کس داوطلب نمیشه کاری رو شروع بکنه. توی جامعه همه از مشکلات اقتصادی و اجتماعی مینالن، ولی چند نفر واقعاً به راه حل عملی فکر کردن. حتی توی زندگی شخصیمون بیایم نگاه بکنیم. همه میگیم باید ورزش بکنیم، باید زبان بخونیم، ولی چند نفر واقعاً کفش ورزشی رو میپوشیم یا اون کتاب زبان رو باز میکنیم؟ سلام، اینجا آوای بیداریه و خیلی خوش اومدین به یکی دیگه از قسمت‌های آوای بیداری. اینجا قراره که هر قصه‌ای که بیدارمون میکنه باعث تغییر در زندگیمون بشه. حتی یه تغییر خیلی خیلی کوچیک. پس برای اینکه از داستان‌ها جا نمونین، کانال رو دنبال بکنید و دکمه زنگوله رو هم بزنید تا بریم قصه‌ای که خیلی ها ضرب المثلش رو شنیدین ببینیم داستانش از کجا اومده و از چه قراره. ما ایرانی ها همیشه بلد بودیم با قصه و ضرب المثل یه حقیقت تلخی رو خیلی ساده بیان بکنیم. اینجاست که قصه موش و گربه عبید زاکانی و اون ضرب المثل معروف که میگه با حلوا حلوا گفتن دهن شیرین نمیشه بیدارمون میکنه. فقط با حرف و شعار چیزی تغییر نمیکنه. داستان اینجوریه که موش‌ها از دست گربه چاق و مغرور خسته میشن. جمع میشن و میگن باید یه راه نجاتی پیدا بکنیم. یکی از موش‌ها پیشنهاد میده که بیایم یه زنگوله‌ای رو به گردن گربه ببندیم. اینطوری هر وقت نزدیک بشه صداشو میشنویم و پا به فرار میذاریم. همه خیلی خوشحال میشن، میگن چه فکر خوبی. ولی وقتی میپرسن خب کی این کارو میکنه؟ همه ساکت میشن. هیچ کس حاضر نمیشه که این کارو انجام بده. و خب قصه همینجا تموم میشه. یه چیزی که میخواد به ما بگه اینه که حرف زدن راحته، ولی عمل کردنه که سخته. این قصه میدونین دقیقاً مفهوم همون ضرب المثل با حلوا حلوا گفتن دهن شیرین نمیشه رو داره. یعنی اگه 1000 بار اسم حلوا رو ببری حلوا حلوا بکنی، شیرینی توی دهنت نمیاد. باید بری بجوشونی، درستش بکنی، بعد اون مزه شیرینی رو بچشی. همینطور اگه نمیدونم مثلا 1000 بار بری توی جلسه کاری یا جمع خانوادگی بگی باید فلان کارو بکنم و همم تایید بدن و بعد برن و هیچ کس شروع نکنه به انجام کاری، هیچ اتفاقی نمیفته. و فکر میکنم فقط میتونیم چند تا کار انجام بدیم. یکی اینکه به جای اینکه حرف بزنیم اولین قدم رو شروع بکنیم. از شروعهای کوچیک نترسیم. همون اولین قاشق حلوا، همون اولین زنگوله همه چی رو تغییر میده. و اینم بدونیم منتظر قهرمان نباشیم. هر کدوممون فکر میکنم باید سهمی داشته باشیم. پس دفعه بعد اگه توی جمعی گفتی که باید فلان کارو بکنیم، یاد قصه موش و گربه و این ضرب المثل بیفت. با حلوا حلوا گفتن دهن شیرین نمیشه.